من رضایی هستم، مدیر عامل سفیر ایرانیان کسرا برای محصول اتوماسیون پایا 360 که کاربرد اون در سالن‌های قارچ هست. میخوام توضیحات بیشتری رو خدمتتون بدم. چند تا نکته وجود داره. اگر شما تولید کننده سالن قارچ هستین که الان در حال تولید هستین، اگر اتوماسیون ندارید یا اگر فقط با چند تا سنسور ساده که پشت تابلو برقاتون هست، ما اینو تو مراکز مختلف دارین این کار انجام میدین، دارین دیتا هاتون رو میگیرین که احتمالاً مشکلاتی هم داره، ما کاربورد ها توی این ویدیو میخواییم کاربورد ها، تفاوت ها و مزیت های سیستم پایا 360 رو خدمتون توضیح بدم. شرکت سفیر ایرانیان از سال 1401 تایید دانش بنیان خودش رو گرفت و از 3 سال قبل در حال تولید و پیاده سازی محصولی بودیم که بتونیم وارد بازار بکنیم و از پارسال ما این رو وارد بازار کردیم و الان در مراکز مختلفی از جمله سالن های قارچ زیادی در استان خراسان رضوی نصب و راه اندازی شده. سیستم های اتوماسیون، آن چیزی که در بازار موجود هست معمولا به سیستم های اتوماسیون PLC و یا باکس های PLC که روی اون به حال یه پروگرامی میکنن و یه سنسور رو میخونن معروف هست، ولی پایا 360 تفاوت ساختاری زیادی با اونها داره. ما سیستم اتوماسیونمون اصلا PLC نیست، 0 تا 100 سخت افزار و نرم افزار تولید مجموعه خودمون هست، تاییدیه های دانش بنیان، تاییدیه های جهاد کشاورزی و موارد متعدد دیگه رو داریم و توی این ویدیو مختصر و مفید میخوام مزیت هاشو خدمتتون بگم. اگر شما یک تولید کننده قارچ هستین، احتمالاً با 10 15 20 30 سالن در مکان تولید خودتون در اصطلاحاً مشغول به تولید هستید و توی اون مکان سالن با سالن دیگه تون تجهیزات کنترلیش در یک تابلو برقی پشت سالن هست و دیتا هایی که داخل سالن براتون اهمیت داره، دماهای مرتبط با کمپوست، دمای هوا، رطوبت و حالا CO2 و مواردی که به این شکل در بازار موجود هست. آن چیزی که ما پیاده سازی و اجرا کردیم، الان اگر بریم داخل وارد پنل، حالا من بخوام بریم وارد صفحه بشیم ببینیم که جایی که ما نصب انجام میدیم چه اتفاقی میفته. وارد سامانه پایا 360 که میخواییم بشین، یعنی بعد از اینکه تو اون مکان شما نصب سیستم اتفاق افتاد، پنل رو ما یک یوزر پسورد به شما میدیم که بعد از اینکه وارد میشین شما وارد این صفحه میشین. قسمت داخل سالونتون و سنسورها و اینها رو الان میریم رو دستگاه. اینجا یک نمونه آماده داریم که کامل براتون تو ویدیو توضیح میدم. قسمت پنل نرم افزاری رو هم میخوام قبلش بهتون بگم. وارد پنل میشیم، ما سالونهای مختلف رو شماره بندی شده اینجا داریم. توی هر سالون یک باکس سنسور نصبه و یک دستگاه تو تابلو برقش نصبه که از سنسور از سالن کناریش کاملا مجزاست. دیتایی که اینجا داریم الان، ما سنسور این الان دیتای واقعی یکی از سالن‌هایی که تو همین الان داریم صحبت می‌کنیم لایو، حالا این تاریخ‌ها شاید خونده نشه ولی 14:26 دقیقه دقیقاً تو همین تایمی که هستیم آخرین دیتایی بوده که اومده. دمای دو تا کمپوست اونجا مستقر ما داریم داخل سالن، یه دمای هوا داریم، یعنی 3 تا سنسور داخل اون سالن هست و درایوش رو، عددی که رو درایوش الان ست هست 40 هست و وضعیتی که توی یک رنج نگهداری شده هست رو هم اینجا روی چارت داره. حالا در این سالن باز این دوتا دیتاش متفاوته. نکته مهمی که وجود داره اینه که این دیتاهای بازه زمانی یکی از آیتم‌های مهم در اتوماسیون‌ها هست که شما ممکنه دیتای اون لحظه رو پشت تابلوتون بیان یا تو دماسنج دستی ببینید، اما اینکه در ساعت‌ها و روز گذشته چه اتفاقی تو اون دیتای سالن شما افتاده یک نکته بسیار مهمه که حالا تو بحث آفت‌هایی که می‌خوره در سالن‌های قارچین‌ها بهش اشاره خواهیم کرد. پس ما به زمانی که وارد سالن میشیم تمام دیتاهای سالن ها رو اینجا میبینیم، بعد میتونیم حالا برای کنترل کردن این سالن شماره 3 وارد این سالن بشیم که به دیتاهای کنترلی بیشتری دسترسی داشته باشیم. لطفاً وارد یکی از سالن هاشیم. زمانی که وارد میشیم سنسورها رو مجزا از هم، اونجا همه رو روی چارت داشتیم، اینجا مجزا از هم دیتاهای سنسورها رو داریم، حتی سرعت درایوی که تنظیم شده در این چیز رو شما به صورت چارت داریم، یعنی هر آن چیزی که سرعت دورفن اینورتر یا درایو شما بوده هم توی چارت قرار گرفته. سنسور دمای محیط، دمای کمپوست 1، دمای کمپوست 2 که در سنسورهای کمپوست هم تفاوت طول سیم داریم که بتونید شما هم تشخیص بدین کدوم کمپوستتون هست و هم بتونید به قفسه‌های بالا، پایین و روبرویی هم این کمپوست رو استفاده بکنید.
در جدول پایین ما دماها رو داریم. دماهایی که اینجا دارید مشاهده میکنید رو نکته بسیار مهمش اینه که میتونیم به صورت آنلاین کالیبره بکنیم، یعنی اگر شما دیتایی رو در سنسور دارید میبینید، این مشکل رو فکر میکنم اکثر تولید کنندگان قارچ لمسش کردن که دیتای سنسور هست ولی دقیق نیست، یعنی این بازه نوسان داره ولی این دقیق نیست. ما این رو میتونیم به صورت آنلاین با دستگاه سنسور خودتون که اگر مثلا میگم سنسور داخل سالن رو وارد شدین میبینید توی پنل نرم افزار زده 21.6، با یک سنسور دقت بالاتری رفتیم تو محیط دیدین که این 22.4 اختلاف داره. این 14 رو اینجا میایین یک مثبت 0.4 میزنید که 0.4 به اون اضافه بشه و بعد دیتای نمایشی شما اصطلاحاً کالیبره میشه و همسان میشه با دماسنج محیطی خودتون، که این کمک میکنه که شما در طول مدت بیشتری از سنسورها استفاده بکنید و استهلاک سنسورها رو نداشته باشید. تو قسمت پایین‌تر ما رله ها رو داریم. دستگاه ها تیپ هاش 4 رله، 8 رله و یا بیشتر میتونه باشه که در سالن های قارچ عمدتاً 4 رله و 8 رله نصب میشه که هر رله این دستگاه که میتونه به یک مصرف کننده یا به یک تجهیز شما تو تابلو برق شما متصل بشه. اینجا فرض کنید که رله یک وصل میشه به محفاش، رله دو به ایر واشر، رله سه فرض کنید به المانای پمپ آب و غیره، که میتونید اینجا به صورت دستی اینها رو کنترل بکنید، روشن خاموش اعمال تغییرات رو اگر بزنید 10 ثانیه بعد این فرمان برای دستگاه تو اون مکان ارسال میشه. سرعت درایو رو میتونید ببینید، میتونید سرعت درایو رو تنظیم بکنید و آخرین تایمی که دستگاه به شما دیتا داده، یعنی اگه دیتایی دارید میبینید دماهام این سرعت درایو ببینید، این دیتا ماره کیه؟ این دیتا میگه ماره این تاریخ این ساعته و این تقریبا هر 15 ثانیه، بین 10 تا 15 ثانیه یک بار دیتا در انگار آپدیت میشه. همینجا من اینو بگم که دستگاه میتونه دو تیپ باشه. یه تیپ حالت این که بدون استفاده از اینترنت فقط تو مکان زمانی که شما حضور دارین میتونید با وای فای ارتباط برقرار کنید و دیتا ها رو مشاهده کنید. یه مدل از ارتباط که بسیار پرکاربردتر هست ارتباطات آنلاین روی دستگاه هست، یعنی دستگاه شما ارتباط آنلاینش برقرار هست و میتونه اصطلاحا تمام این دیتا ها رو تو خونه نشستین مدیریت بکنید، نصف شب فرمان بدین، نصف شب وضعیت رو ببینین، مسافرت هستین بتونید وضعیت سالونتون رو ببینید، که فقط مستلزم این هست که تو مکان شما اینترنت موجود باشد، یعنی یه سیم کارتی اینترنت بده با مودم های سیم کارتی یا اینترنت ADSL موجود باشه، ولی ما تو هر دوتای این تیپ ها میتونیم دستگاه رو ارائه بدیم. بعد میرسیم به قسمت های شرطی که میتوانیم بر اساس تاریخ روز مشخص المان های شرطی تعریف بکنیم. من این شرط ها رو اینجا میخوام برای صنعت قارچ بیشتر توضیح بدم که ببینید ما چه نوع شرط هایی میخوایم میتونیم انجام بدیم. ما شرط های بر اساس تاریخ، بر اساس مقادیر سنسور ها، مقادیر کمینه سنسور، مقادیر بیشینه سنسور، آیتم های مختلفی رو میتونیم اینجا شرط براش تعریف بکنیم و در قبال اون شرط اگر محقق شد المان‌های کنترلی رو هم مشخص بکنیم. یعنی اگر ما اومدیم گفتیم از 1 تیر ماه تا مثلا 10 تیر ماه سنسورهای T1 T2، مثلا دو تا سنسور دما مقدارش شد چقدر، مثلا 20 به 20 رسید، یه زمان انتظار هم داریم، یعنی میگیم اگه ممکنه 1% هم خطا داشته باشه یه 5 دقیقه هم صبر کن، دوباره چک کن ببین دیتایی که گرفتی درست شرط رو برقرار میکنه، بعد برو رله های روشن و رله های خاموش رو مشخص کن. رله ها مشخص میشه در صنعت قارچ، صورت درایو رو هم همینجا داریم، یعنی اگر دما رسید به چقدر کدوم رله روشن باشه و صورت درایو رو چند بذار و چه طریقی هم اطلاع رسانی کن، پیامک تماس هم اطلاع رسانی میکنه که این شرط در فلان سالن اجرا شد و داره به قول معروف این آلرت و اطلاع رسانی برای شما داده میشه. دوره های تکرار هم میشه براش گذاشت، یعنی اگر یک شرطی رو تعریف کردیم بابت اصلا یک دوره کشت 30 روزه 60 روزه، میتوانیم تو شرط های دوره تکرار بیایم همون رو تکرار کنیم. شما یک دوره کشت 2 ماهتون رو سپری کردید، فلش 3تون رو جمع کردید، کشت جدید، کمپوست جدید گذاشتین و دوباره میخواین 1 60 روز رو بر همین اساس مدیریت بکنید، که اینها از این بخش قابل مدیریت کردن هستن. این اتفاق تنظیم کردن این شرط ها که حالا آموزش لازم داره برای کاربریش و تیم پشتیبان ما به صورت کامل این کار رو براتون انجام میدن، طوریه که خود شما هر زمان بخواید میتونید این شرط ها رو تغییر بدین، فصلی عوض بشه،
سالن با سالن دیگه تون متفاوته و همه اینها همون اطلاع رسانی و دسترسی آنلاین رو دارین. اینجا نکته‌ای که وجود داره اینه که این تغییر و این شرطی سازی ها در سیستم های اتوماسیون معمولاً به صورت این مدلی در دسترس بسیار نادر یا حداقل ما ندیدیم و حتما باید متخصص بیاد در محل یا از راه دور یه شرطی رو براتون بزنه. شرط ها تگلایه‌ای هستن، الگو تعریف قابل تعریف نیست نمیدونم، و کنترل کردن و تکرار این الگوها هم نکاتیه که به حال ما سعی کردیم توی کاربری ها اضافه بکنیم. آپشن ها و خدمات بیشتری رو هم تو آپدیت های نرم افزار بعدمون میاد که عرض کردم هر موقع آپدیتی میخوره بدون اینکه ما بخوایم در مکان حضور داشته باشیم میتونیم بیایم و این آنلاین که میشه شما میتونید بهش دسترسی داشته باشین و ازش استفاده بکنید. بریم روی دستگاه. من یک توضیحاتی رو هم از روی دستگاه بدم. سنسور رو ببینید که اونجا چه اتفاقی داره میفته، دستگاهی که تو محل شما نصب میشه چیه و چطوری کار میکنه. خب همونطور که گفتم الان روی خود دستگاه هستیم و اینجا یک نمونه رو داریم که میخوام ببینم که در سالن شما چه اتفاقی میفته و این دستگاه چی کار میکنه. اگر این رو یک شبیه سازی از تابلو برق شما در نظر بگیریم، با این توضیح که حالا این باکس سنسور تو مکان شما داخل سالن شما هست، درایو شما، کنتاکترهای شما و فیوز ها و آیتم هایی که دارید رو اینجا دارید میبینید. دستگاه که تو مکان شما نصب میشه اینه که الان یک دستگاه 4 کاناله ما هست که با چراغ LED هایی که داره وضعیت ارتباط با سرور رو به ما اطلاع رسانی میکنه که دستگاه داره به صحت و درستی کار میکنه. این چراغ نارنجی نشانگر این هست که آیا ارتباط با سرور برقرار هست، دیتا با موفقیت پاس داده میشه یا خیر. و ما اینجا الان فعلا 2 تا کانتاکتور برای سمپل و نمایش داریم، ولی میتونه تعداد اینها بیشتر باشه تو تابلو برق شما. و اینورتر و کنترل سرعت دور فن شما هم که از مدلش از هر مدلی باشه برای ما قابل پشتیبانی هست و میتونیم این رو هم کنترل بکنیم. حالا ما اینجا المان‌هایی مثل نور و فن رو گذاشتیم که برای تست‌های خودمون که فرمان میدیم اعمال می‌شود، ببینیم چطور کار می‌کنه. و اهرم‌هایی رو برای کنترل برقی شیرهای اهرمی که میتونه حالا شیر یک آب‌پاش باشه یا شیر بخار باشه در سالن‌های قارچ که داره استفاده میشه. این باکس سنسور ما هست که زیر این یک باکس اصطلاحاً سنسور هوای دمای هوای محیط وجود داره که میتونیم وضعیت هوا رو با این بسنجیم. و 2 تا کابل صنعتی اومده بیرون که شده یک همچین چیزی که داخل این سنسورهای مرتبط با کمپوست هست که میتونید شما این رو وارد کمپوست بکنید که یک کابل این کوچیک‌تر گرفته شده 2 متریه و یک کابل 3.5 متریه که بتونید قفسه‌های بالا و پایین رو هم باهاش پشتیبانی بکنید و ازش استفاده بکنید. وقتی وارد پنل میشیم، ما داخل پنل میگم حالا با موبایل سیستم یا تبلت وارد بشیم فرق نمیکنه، ما وضعیت نمودارها رو داریم که وضعیت سنسورها چقدر هست. همین الان دمای داخل این اتاق 24.7 هست. و نکته بعدی که وجود داره اینه که کنترل هایی که رو رله ها ما داریم اینجا میتونیم همین الان بیایم این دوتا رله رو بزنیم و اعمال تغییرات بزنیم. من رله 1 و 2 رو روشن کردم، 10 ثانیه بعد این اعمال میشه و به سرعت. حالا این برای کنترل دستی هست. حالا من اینجا بخوام یه دونه رو خاموش کنم، یکی از این المان ها خاموش شد. خب پس ما رله ها رو همینجا میتونیم به راحتی قطع و وصل کنیم به صورت دستی. حالا در ادامه ما یه چراغ و یه فن رو تغییر دادیم، حالا میخواییم بریم روی فرض کنید که درایو ما الان اگه عدد 25 نشون میده شما تو پنل دارید میبینید سرعت الان روی درایو چنده و بعد این عدد رو میخواییم تغییر بدیم، مثلا بکنیمش 35 درایو و این دور فن 25 الان به 35 تغییر. و عرضم به حضورتون که در آیتم های بعدی بحث کنترل شیرهای اهرمی هست که ما با هم به صورت زاویه دار هم به صورت 0 و 1 اینها رو میتونیم مدیریت بکنیم. این هم یه تستی بگیریم بد نیست. ببینید فرمان صادر شد و
به راحتی داره اعمال.